یک حمال فقیر که از خانه رانده شد، بزی بیمار را نجات داد و فهمید این بز فقط با تلاش و نیت پاک طلا می‌دهد و زندگیش را تغییر می‌دهد. در حاشیه شهر، جایی که دیوارهای گولی زیر سنگینی آسمان خاکستری قد خم کرده بودند، کلبه‌ای فرسوده قرار داشت که تنها پناهگاه مردی به نام صابر بود. صابر مردی بود که دستانش با پینه‌هایی به ضخامت سالها رنج حکایت از نبردی نابرابر با فقر داشت. او یک حمال ساده بود، از آن مردانی که وقتی شهر در خواب عمیق فرو رفته، با صدای جیرجیر در چوبی خانه‌اش راهی بازار میشد. ایمان او تنها چراغی بود که در تاریکی مطلق زندگیش می‌درخشید. او معتقد بود که هر لقمه نان اگر با عرق جبین و رضایت قلبی به دست آید، طعمی از بهشت دارد. هر روز صبح پیش از آن که خورشید تیغه‌های طلایی‌اش را بر پیکره شهر بکشد، صابر در میانه بازار ایستاده بود، شالی ضخیم به کمر بسته و آماده برای بلند کردن بارهایی که کمر هر مرد جوانی را خم می‌کرد. اما زندگی صابر تنها در بازار و زیر بارهای سنگین تجار خلاصه نمی‌شد. بزرگترین بار زندگی او نه لنگه‌های سنگین برنج و نه صندوق‌های چوبی میوه، بلکه دردی بود که در خانه انتظارش را می‌کشید. همسر او زنی بود که گویی قلبش از سنگ خارا تراشیده شده بود. او هرگز نانی را که صابر با ذلت و زحمت به خانه می‌آورد، با لبخند نپذیرفت. بدزبانی‌های او مانند تازیانه‌ای بود که هر شب بر روح خسته صابر فرود می‌آمد. زن فقر را بهانه‌ای برای تحقیر مردی قرار داده بود که تمام داراییش ایمان و بازوماند توانمندش بود. او مدام همسایگان را به رخ صابر می‌کشید و خانه‌شان را که سقفش در زمستانها اشک می‌ریخت با قصور تجار مقایسه می‌کرد. یک روز زمستانی بخت با صابر یار نبود. بازار در سکوتی سرد فرو رفته بود و هیچ تاجری برای حمله بار به او پناه نبرد. صابر تا غروب آفتاب با شکمی گرسنه و لرزشی که از سرمای استخوانسوز به تنش نشسته بود، در گوشه‌ای از میدان نشست. وقتی تاریکی همه جا را فرا گرفت، او ناامید و دست خالی به سمت کلبه‌اش به راه افتاد. می‌دانست که طوفانی در راه است. به محض ورود، همسرش با چشمانی دریده به دستان خالی او خیره شد. سکوت صابر شعله خشم زن را برافروخته تر کرد. فریادهای زن دیوارها را لرزاند. او صابر را مردی بی‌عرضه خواند و با بیرحمی تمام او را از خانه بیرون کرد. صابر در حالی که سرمای شب به پوستش نیش میزد، در کوچه‌های بنبست تنها ماند. او نه اعتراضی کرد و نه فریادی کشید، تنها نگاهی به آسمان انداخت و زیر لب گفت: خدایا، تو بر همه چیز آگاهی. حتما برام در کامنت بنویسید از کدام کشور هستید. دوست دارم بدونم مخاطبهای این ویدیو از کجا هستند. آن شب را صابر در گوشه‌ای مسجد قدیمی به صبح رساند. با طلوع خورشید او دوباره به بازار بازگشت، اما این بار با عزمی راسختر. او می‌دانست که باید راهی برای تغییر بیابد، اما راهی که از مسیر حلال بگذرد. در میانه شلوغی بازار، جایی که صدای فریاد فروشندگان و سم اسبان در هم می‌آمیخت، ناله‌ای ضعیف و جگرسوز به گوشش رسید. صابر از میان جمعیت گذشت و به گوشه‌ای رفت که تاجری بددهن در حال لگد زدن به یک بز لاغر و بیمار بود. بز نای ایستادن نداشت و چشمان غمگینش گویی طلب مرگ می‌کردند. تاجر فریاد می‌زد که این حیوان نحس است و می‌خواست آن را به کمترین قیمت به قصاب بفروشد تا خلاص شود. صابر در حالی که به چشمان آن حیوان خیره شده بود، انعکاسی از زندگی خودش را دید. او هم مانند آن بز زیر بار ظلم و بیمهری خم شده بود. دردی عمیق قلبش را فشرد. او تصمیم گرفت به جای خرید نان برای شکم گرسنه‌اش، آن موجود بیزبان را نجات دهد. او جلو رفت و از تاجر قیمت را پرسید. تاجر با تمسخر نگاهی به لباسهای پاره صابر انداخت و قیمتی را گفت که برای صابر به اندازه ثروت یک پادشاه به نظر می رسید. صابر عقب نشینی نکرد. او آن روز را با توانی مضاعف کار کرد. بارهایی را جابجا کرد که پیش از آن هرگز جرأت نکرده بود به سمتشان برود.
او زیر آفتاب سوزان در حالی که عرق از پیشانیش بر زمین میچکید فقط به نجات آن بز فکر میکرد. هر سکه ناچیزی که میگرفت امیدی بود که در دلش زنده میشد. گرسنگی فشار میآورد، اما او حتی یک خرما هم برای خودش نخرید. او میخواست طعم مهربانی را به موجودی بچشاند که دنیا با او نامهربان بود. در پایان روز، در حالی که زانوانش از شدت خستگی میلرزید، صابر با دسته‌ای از سکه‌های مسی و کوچک به سراغ تاجر رفت. تاجر با اکراه پول را گرفت و طناب بز را به دست صابر داد و گفت بگیر این لاشه را، فردا باید پوستش را برای دباغی ببری. اما صابر با لبخندی لبریز از آرامش حیوان را نوازش کرد و او را به سمت کلبه‌ای برد که حالا دیگر همسرش در آن نبود، اما بوی ایمان در آن میپیچید. صابر بز ضعیف را به گوشه‌ای از حیاط کوچک کلبه‌اش برد. او با مهربانی کاهی تازه که با آخرین سکه‌هایش خریده بود جلوی حیوان ریخت و با ظرفی آب غبار راه را از تن او ستورد. آن شب صابر در کنار بز خوابید. او احساس می‌کرد که مسئولیتی بزرگ بر دوش دارد. صبح روز بعد وقتی اولین پرتوهای نور از سوراخ‌های سقف به داخل تابید، صابر با صحنه‌ای مواجه شد که نفس را در سینه‌اش حبس کرد. در میان فضولات بز چیزی می‌درخشید. او ابتدا گمان کرد که شاید تکه‌ای شیشه یا فلزی بی‌ارزش باشد، اما وقتی آن را برداشت و با آستینش پاک کرد، زردی خیره کننده طلا چشمانش را زد. قطعه‌ای طلای ناب به شکلی عجیب در دستش بود. صابر دستانش لرزید. او مردی نبود که به معجزه ایمان نداشته باشد، اما این اتفاق فراتر از رؤیاهای او بود. او با احتیاط طلا را به بازار برد. به مغازه زرگری که سالها فقط از دور به ویترین‌های درخشانش خیره می‌شد. زرگر با دیدن آن قطعه طلا چشمانش گرد شد. طلا را روی ترازو گذاشت و پس از امتحان کردن کیسه‌ای پر از پول به صابر داد. صابر که تا آن روز چنین مبلغی را یک جا ندیده بود، گیج و منگ از مغازه خارج شد. اولین فکری که به ذهنش رسید قدردانی از آن بز بود. او به بهترین عطاری بازار رفت و مرغوبترین علوفه و دانه‌هایی را که یک حیوان می‌توانست بخورد با همان پول‌های بادآورده خرید. او با خودش فکر می‌کرد اگر این بز با کاه خشک برای من طلا آورده، حتماً با غذای خوب گنجی به من خواهد داد. شب با هیجان به خواب رفت. او در رؤیاهایش قصری می‌دید که دیوارهایش از طلا بود. اما صبح روز بعد وقتی با شتاب به سمت جایگاه بز رفت، تنها چیزی که دید تنها فضولات معمولی و بدبوی حیوان بود. هیچ اثری از طلا نبود. صابر تمام خاک را زیر و رو کرد، اما خبری نشد. روز دوم و سوم هم به همین منوال گذشت. بز بهترین غذاها را می‌خورد، اما خبری از معجزه نبود. صابر غمی سنگین بر دلش نشست. او شروع کرد به فکر کردن. او مردی بود که عادت داشت در هر اتفاقی نشانی از خدا بجوید. او از خود پرسید چه فرقی میان آن روز اول و این چند روز اخیر بود؟ پاسخ ناگهان مانند صاعقه‌ای در ذهنش درخشید. روز اول او با پولی که از سخت‌ترین کار ممکن با عرق ریختن و تحمل گرسنگی به دست آورده بود برای بز غذا خریده بود. آن پول خالص‌ترین دارایی او بود. اما در روزهای بعد او از پولی استفاده کرده بود که بدون هیچ زحمتی به دست آمده بود. پولی که حاصل طمع او برای رسیدن به ثروت بیشتر بود. صابر فهمید که برکت در خود طلا نیست، بلکه در رنج حلال است که به طلا ارزش می‌دهد. او متوجه شد که این بز ابزاری است برای آزمایش عیار بندگی او. او بلافاصله باقی مانده پولها را به فقرا بخشید و صبح روز بعد دوباره شال حمالی را به کمر بست. او به بازار رفت و سنگین ترین بارها را انتخاب کرد. باز هم زیر آفتاب سوخت و باز هم استخوان‌هایش زیر سنگینی بارهای تجار صدا داد. غروب با دستمزدی که بوی عرق و تلاش میداد مقدار کمی علوفه ساده خرید.
وقتی به خانه برگشت و آن علوفه را با نیت پاک جلوی بز گذاشت، آرامشی عجیب در وجودش جاری شد. او دیگر به دنبال طلا نبود. او به دنبال رضایت خالق بود. صبح روز بعد معجزه تکرار شد. طلایی درخشانتر و خالصتر از بار قبل در انتظارش بود. صابر گریست، نه برای طلا، بلکه برای درسی که آموخته بود. او فهمید که خدا می‌خواهد او را پرورش دهد، نه اینکه فقط جیبش را پر کند. این روند هفته‌ها ادامه داشت. صابر هر روز کار می‌کرد و هر روز برکت به خانه‌اش سرازیر می‌شد. او شروع کرد به جمع آوری این ثروت، اما نه برای خودخواهی. او خانه‌اش را تعمیر کرد، اما نه با تجمل. او به یتیمان رسیدگی کرد و نامش به عنوان حمال متقی در سراسر شهر پیچید. او فهمید که ثروت اگر از مسیر درست بیاید، نه تنها بارمی است، بلکه بالی است برای پرواز به سوی نیکی‌ها. اما او هرگز آن بز را فراموش نکرد. موجودی که واسطه این تغییر بزرگ شده بود و اکنون در بهترین جای حیات صابر، زیر سایه درختی که صابر کاشته بود، استراحت می کرد. سالها گذشت و گرد زمان بر سر و روی صابر نشست، اما نه به نشانه پیری و فرسودگی، بلکه به نشانه پختگی و وقار. اکنون دیگر کسی در شهر نبود که نام صابر بخشنده را نشنیده باشد. او صاحب یکی از بزرگترین تجارتخانه‌های شهر شده بود و قصری بنا کرده بود که درهایش هیچگاه به روی دردمندان بسته نمی‌شد. اما صابر رازی در سینه داشت که او را از تمام ثروتمندان دیگر متمایز می‌کرد. او علی‌رغم داشتن خدم و حشم زیاد، هر روز صبح پیش از سپید دم بیدار می‌شد. او لباسی ساده و کهنه، شبیه همان لباسهای دوران حمالیش را می‌پوشید و به بازاری می‌رفت که روزگاری در گوشه‌هایش از سرما می‌لرزید. مردم با تعجب می‌دیدند که مردی با چنین ثروتی هنوز هم گاهی باری را بر دوش می‌گیرد یا به حمالان جوان کمک می‌کند تا بارهایشان را به مقصد برسانند. او می‌گفت: این کار ریه‌های روح مرا تازه می‌کند. من نباید فراموش کنم که از کجا آمدم. او به خوبی می‌دانست که اگر روزی غرور بر قلبش حاکم شود و دست از تلاش و نیت پاک بردارد، آن برکت غیبی رخت برخواهد بست. او آن بز را تا آخرین روزهای عمرش با احترام نگه داشت و وقتی حیوان به مرگ طبیعی از دنیا رفت، او را در جای مناسبی دفن کرد و به یادش مدرسه‌ای برای کودکان فقیر ساخت. ثروت صابر نه از راه ربا بود و نه از راه استثمار دیگران. او به هر کسی که می‌خواست کسب و کاری راه بیندازد، وام بدون بهره می‌داد و می‌گفت: شرط من فقط یک چیز است، صادق باشید و نیتتان پاک باشد. شهر تحت تأثیر اخلاق او تغییر کرده بود. در حالی که صابر در اوج قدرت و محبوبیت بود، در گوشه‌ای دیگر از همان شهر سرنوشت بازی دیگری را برای کسی رقم زده بود که روزگاری صابر را به خاطر فقرش تحقیر کرده بود. همسر سابق صابر پس از آن که او را از خانه بیرون کرد، گمان می‌کرد که با رهایی از شر آن مرد مفلس، زندگیش گلستان خواهد شد. او با مردی ازدواج کرد که در ظاهر ثروتمند بود، اما قلبی سیاه داشت. آن مرد نه تنها دارایی زن را از چنگش درآورد، بلکه با قساوت او را رها کرد. زن پله پله سقوط کرد. بدزبانیش باعث شد حتی نزدیکترین اقوامش از او دوری کنند. خانه‌اش در پی یک سیل ویران گشت و او ماند و خیابان‌های سرد. او اکنون به گدایی افتاده بود، همان چیزی که روزگاری صابر را به خاطرش سرزنش می‌کرد. او در میان زباله‌ها به دنبال تکه‌ای نان می‌گشت و شب‌ها را زیر پل‌ها سپری می‌کرد. روزها برای او به سختی می‌گذشت. او می‌شنید که مردم از مردی ثروتمند و مهربان حرف می‌زنند که به هر مستمندی پناه می‌دهد. نام صابر در گوشش طنین انداز می‌شد، اما او با خود می‌گفت: نه، این نمی‌تواند همان صابر من باشد. آن مرد حمالی بیش نبود. اما کنجکاوی و فشار گرسنگی او را مجبور کرد تا به سمت محله ثروتمندان برود.
وقتی به مقابل قصر صابر رسید، شکوه و عظمت آن بنا چشمهایش را خیره کرد. او با لباسی مندرس و صورتی که از سختی روزگار تکیده شده بود، در میان صف طولانی فقرا ایستاد که منتظر دریافت کمک بودند. او نمی‌دانست که در آستانه روبرویی با حقیقتی است که تمام وجودش را به لرزه خواهد انداخت. او در دلش آرزو می‌کرد که ای کاش آن مرد ثروتمند هر که هست فقط کمی به او توجه کند. غافل از اینکه او روزگاری صاحب قلب همان مرد بود و آن را با دستهای خودش شکسته بود. انتظار در آن صف برای او طولانی ترین انتظار عمرش بود. هر قدمی که به در اصلی نزدیک میشد، تپش قلبش بیشتر میشد. او بوی آشنایی را حس می‌کرد. بوی سخاوت و ایمانی که سالها پیش در کلبه فرسوده آن را نادیده گرفته بود. سرانجام نوبت به زن رسید. او در حالی که سرش را پایین انداخته بود و از شرم به پاهای برهنه‌اش خیره شده بود، وارد تالار بزرگ قصر شد. بوی عود و گلاب فضای تالار را پر کرده بود. در انتهای تالار مردی بر روی صندلی ساده‌ای نشسته بود و با مهربانی به مشکلات مردم گوش می‌داد. وقتی زن مقابل او قرار گرفت، جرأت نکرد سرش را بلند کند. صدای آرام و متینی گفت: خواهرم، چه حاجتی داری؟ زن با شنیدن آن صدا گویی صاعقه‌ای به بدنش برخورد کرد. آن طنین همان صدایی بود که سالها پیش با آرامش در جواب فریادهایش می گفت: خدا کریم است. زن با تردید سرش را بلند کرد. چشمانش در چشمان صابر گره خورد. صابر با همان نگاه صبور، اما این بار با هیبتی از عزت و ثروت مقابلش بود. زن باورش نمیشد. این همان مردی بود که او در یک شب برفی از خانه بیرون کرده بود. این همان کسی بود که او را بی ارزه نامیده بود. فشار روانی این رویارویی چنان سنگین بود که زانوهای زن سست شد. تمام خاطرات ظلم‌هایی که به صابر کرده بود مانند یک فیلم از مقابل چشمانش گذشت. او در میان نگاه‌های متعجب اطرافیان ناله‌ای کرد و از هوش رفت. صابر بلافاصله از جای خود برخاست. او نه با غرور یک پادشاه بلکه با دلسوزی یک برادر جلو رفت. به خدم دستور داد تا آب بیاورند و او را به اتاق استراحت ببرند. ساعتی بعد وقتی زن چشمانش را باز کرد، خود را در اتاق مجلل دید. صابر در گوشه‌ای نشسته بود و در حال مطالعه بود. وقتی متوجه بیداری زن شد، لبخندی زد. زن به گریه افتاد. او خودش را روی پاهای صابر انداخت و با حق گفت: مرا ببخش صابر، من نادان بودم. من برکت را در پول می دیدم و تو را که معدن برکت بودی راندم. حالا ببین من به چه روزی افتادم و تو کجایی؟ صابر با بزرگواری او را بلند کرد و بر روی صندلی نشاند. او گفت: بلند شو. من سالها پیش همان شب که در کوچه تنها ماندم تو را بخشیدم. من آن شب فهمیدم که شکایت از تو یعنی شکایت از تقدیر الهی. من از تو کینه‌ای ندارم، چون تو وسیله‌ای بودی تا من به سمت تنهایی و خلوت با خدایم بروم. اگر تو مرا بیرون نمی کردی، من شاید هرگز آن بز را نمی خریدم و هرگز به این راز نمی رسیدم. زن با تعجب پرسید: کدام راز؟ چگونه به اینجا رسیدی؟ صابر تمام داستان بز و طلا را برای او تعریف کرد. او توضیح داد که چگونه خدا نیت پاک را با معجزه پاسخ می دهد. صابر گفت: ثروت من از آن بز شروع شد، اما با تلاش حلال دوام یافت. من یاد گرفتم که خدا به اندازه نیت آدم‌ها به آنها می‌بخشد. تو از من ثروت می‌خواستی و چون نداشتم مرا راندی، اما من از خدا فقط رضایت خواستم و او همه چیز را به من داد. صابر سپس کیسه‌ای پر از طلا و سند خانه کوچک را به زن داد. زن با چشم‌های گشاده شده به دست‌های صابر نگاه کرد. صابر گفت: اینها برای زندگی توست. برو و زندگی جدیدی شروع کن. اما این را بدان، این طلاها فقط زمانی برای تو برکت می آورند که قلبت را از کینه و ناسپاسی پاک کنی. اگر باز هم بخواهی به راه گذشته بروی، این ثروت هم مانند آن همان فضولات بز بی ارزش خواهد شد. زن با شرمندگی پرسید: آیا اجازه می دهید دوباره در کنار تو باشم؟ من می خواهم جبران کنم.
صابر نگاهی عمیقی به او انداخت و گفت: گذشته ها گذشته است. راه ما اکنون از هم جداست. تو باید یاد بگیری که خودت با خدایت آشتی کنی. من تو را به خاطر خدا بخشیدم و کمکت می کنم، اما خانه ما دیگر یکی نیست. قلب من اکنون با فقرا و یتیمان گره خورده است. زن با قلبی شرشار از پشیمانی و دستی که حالا دیگر خالی نبود از قصر خارج شد. او درس بزرگی گرفته بود. او فهمید که ظلم به انسانهای پاک بی پاسخ نمی‌ماند و دنیا به شدت به نیتهای ما واکنش نشان می‌دهد. صابر نیز به تالار بازگشت تا به کار مردم برسد. او تا پایان عمر هرگز آن لباس ساده حمالی را از خود دور نکرد. او قصص زندگیش را برای جوانان تعریف می‌کرد تا آنها بدانند که رزق حلال حتی اگر اندک باشد، بذری است که در زمین ایمان به درختی تناور تبدیل می‌شود. او در اواخر عمرش تمام ثروتش را وقف امور خیریه کرد و فقط سهم اندکی برای گذران زندگی ساده‌اش نگه داشت. وقتی صابر از دنیا رفت، تمام شهر در سوگ او نشست. میگویند در روز تشییع جنازه او بوی عطر عجیبی فضای شهر را پر کرده بود. بویی که شبیه هیچ گلی نبود. پیرمردی که سالها در بازار حمالی کرده بود میگفت: این بوی نان حلال است. بوی رنجی است که به عشق خدا تحمل شد. داستان صابر دهان به دهان چرخید و به افسانه‌ای ماندگار تبدیل شد. داستانی که به همه یادآوری می‌کرد کسی که برای خدا از چیزی بگذرد یا در راه او صبوری کند، دست قدرت الهی چنان او را بالا می‌برد که چشمان دنیا از دیدنش خیره بماند. صابر رفت، اما حقیقت برکت در حرکت و نیت برای همیشه در آن شهر زنده ماند. او ثابت کرد که حتی یک حمال فقیر هم میتواند به پادشاهی در ملکوت و زمین برسد اگر فقط یاد بگیرد که به جای چشم داشتن به دست مردم به فضل خداوند توکل کند. و آن بز نمادی شد از این که گاهی کوچکترین و ضعیفترین موجودات مأمور میشوند تا بزرگترین تقوی‌ها را در زندگی یک انسان با ایمان رقم بزنند. پایانی که برای صابر آغازی از یک جاودانگی بود.